امروز قرار روایت پسری رو بشنوید که همه چیزش رو توی شعله‌های آتیش از دست میده. من بنزین کجاش ریختی؟ بالا تنش ریختی یا پایین تنش؟ اینجوری پاشیدم اینجوریش. یعنی رو سر صورت و لباس بالا تنش دیگه. آره. به کانال Criminal Shadows خوش اومدید و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید اولین ویدیو رو از همین پایین لایک کنید و تا آخرش کنارم باشید. پیمان 26 ساله ساکن تهرانه. دوران کودکی خوبی داشته. روزگار خوبی رو با خانواده‌اش سپری کرده. پدرش یک کارخونه‌دار و فعال اقتصادی بوده، اما متاسفانه به خاطر اینکه پدر پیمان دچار بحران اقتصادی میشه ورشکست میشه و دقیقاً توی دوره‌ای بوده که پیمان 18 ساله بوده، درسش رو ادامه نمیده و الان مدرک تحصیلیش سیکله. یک خواهر و یک برادر کوچیکتر از خودش داره. خواهرش متولد 76 و برادرش متولد 78. بعد از ورشکستگی پدرشون رو به مواد میاره و وقتی رو به مواد میاره هم خودش رو بیچاره میکنه هم خانوادش رو. پدر پیمان وقتی درگیر مشکلات اقتصادی میشه همسرش یعنی مادر پیمان ازش جدا میشه و طلاق میگیره. بعد از طلاق پدر مادرش مادر پیمان میره با مادر بزرگ بچه‌ها یعنی مادر خودش زندگی میکنه و پیمان میمونه و پدرش که دوتایی با هم زندگی میکردن و اون خواهر و برادر کوچکتر از پیمان هم منتقل میشن به بهزیستی. چون اوضاع مالی خیلی خوبی توی اون دوره نداشتن، پیمان مجبور بوده با پدرش زندگی کنه و پا به پای پدرش کار کنه، از طرفی یه جورایی سنگ صبور این پدر هم باشه و بعد از یک مدت میره با مادر بزرگ و مادر خودش زندگی میکنه. مادر بزرگش خیلی اذیتش میکرده و مدام بهش سرکوفت میزده، مقایسش میکرده با پدر خودش و پیمان از این بدگویی هایی که پشت سر پدرش میشنید خیلی خوشحال نبود. مادر بزرگ پیمان همیشه بهش سرکوفت میزد، میگفت من نمیدونم ما چه گناهی کردیم که دختر دست گلمون یعنی مادر تو گیره یه همچین مرد معتادی افتاد که زندگی دختر ما رو آتیش زد. طبیعیه که پیمان با شنیدن این حرفها عصبی شه و از خونه بیرون بزنه. متاسفانه پدر پیمان توی سال 88 توی میدان بهارستان تهران به خاطر فشارهای روانی که بهش وارد شده بود خودسوزی میکنه و خودش رو توی میدان بهارستان آتیش میزنه و در نهایت فوت میکنه. به خاطر همه این فشارهایی که روی پیمان بود، فوت پدرش، ورشکستگی و از هم پاچیدن این زندگی قشنگی که قدیم داشتن، پیمان تصمیم میگیره از خونه مادر بزرگش بره و مستقل زندگی کنه. نزدیک 15 خرداد تهران یک اتاق اجاره میکنه از یک خونه بزرگ قدیمی که چندین اتاق داشته و هر اتاق حدوداً شاید 6 تا 8 متر بوده. ساختمون خیلی قدیمی بود اما اجاره این اتاق خیلی پایین بود. صاحب خونه پیمان یک خانم مسن بود که یک دختر مطلقه 35 ساله داشت که این خانم 35 ساله یک پسر هم داشت که 4 سال از پیمان کوچیکتر بود و وقتی پیمان اونجا ساکن میشه با این خانم وارد رابطه میشه و روابط نامشروع داشتن با هم دیگه. وقتی این خانم متوجه میشه پیمان حال روحیش خیلی میزون نیست و مشکلات زیادی رو پشت سر گذاشته، بهش پیشنهاد میکنه با هم دیگه شیشه مصرف کنن و دقیقاً از همینجا پیمان رو اسیر شیشه میکنه. بالا سرمون صابخونه بود، دختر صابخونه حالا با هم این منو چیز کرد، شیشه ای کرد. دختر صابخونه هم شیشه ای بود؟ آره. خب دختر صابخونه که میگم دختر 15 ساله نبوده، چند سالش؟ زن بیوه بوده. پیمان سرآشپز یک پیتزا فروشی بود، درآمد بدی نداشت و میتونست از پس هزینه‌های خودش بر بیاد، اما با اینکه کار میکرد تمام هزینه‌هاش رو اون خانوم پرداخت میکرد، هزینه موادش، خرج خورد و خوراکش و حتی درمانش. یه غروری به من دست داد، این چون همه خرج منو میداد، مثلا پام شست پام ترک برداشت، این خرج منو داد این زنه، مثلا تاندو من انگشتم با مش زدم تو آینه پاره شد، اون خرج منو داد. با مش زده بودین تو آینه؟ آره. چرا؟ اعصابت خورد بود؟ اعصاب خورد بودش. باش. خب بعدش همه خرج منو میداد دیگه، کره ازم نمیگرفت. من یه جوری غرور منو برداشتش، گفتم من مردم، نمیدونم من فلانم، تو چرا این خرج منو میدی، تو چرا اینجوری میکنی؟ من گذاشتم رفتم. از اونجایی که مصرف مواد روی چهرش تاثیر گذاشته بود، صاحب رستوران متوجه این موضوع میشه و اون رو اخراج میکنه. جالبه که دیگه هیچ جا استخدامش هم نمیکنن. بعد از یک مدت کوتاه از یکی از دوستاش
پایپ زدن رو یاد میگیره، وسیله‌ای که باهاش شیشه رو مصرف میکنن. الان پیمان تولید کننده پایپه و درآمد ماهیانش توی سال 94 یه چیزی بین 2 میلیون تا 2 میلیون و 400. اما این پول براش نمیموند به خاطر اینکه همه رو خرج مواد میکرد. 1 سال بعد از رابطش با این خانوم به غرورش بر میخوره و احساس میکنه کنار این خانوم نمیتونه یک مرد واقعی باشه، چون این خانوم داره هزینه هاشو میده، داره زندگیش رو اداره میکنه و حضورش کنار این زن بهش حس مردونگی و اون اقتدار و اون غرور رو نمیده. به خاطر همین تصمیم میگیره بعد از 1 سال رابطه از این خانوم جدا شه و از اون خونه نقل مکان کنه به یک محیط جدید. کجا رفتین این مدت؟ باز این ور خیابون بودم توی خونه دیگه. اون اجاره اون محیطی که خانومی نبود که به شما کمک کنه، اجاره اون موقع از پایپ درست کردن در میان بردین؟ قهوه خونه علی اینا کار میکردم. تو قهوه خونه؟ بعدش باز از قهوه خونه اومدم بیرون پیش دوماد علینا تو خمکاری کار میکردم. خب دیگه میگم مثلا دیگه وضعم زد شد توی پیتزا پزی کار نمیکردم. خب بعدش دیدم دیگه خرجم اومد یه جور ثابت در بیارم دیگه. من گفتم پیش خودم فکر کردم، گفتم دیگه الان پیتزا پزی که جایی ندارم چون کار حرفه‌ای من اون بودش، ولی بقیه کارام بخوام برم الان وایسم وردست باید وایسم به درد نمیخوره. دیدم من 2 سال پیش این رفیقمون مثلا شبا میرفتیم میشستیم شیشه میکشیدیم پایپ زدن یاد گرفتم. خب گفتم بذار برم پایپ بزنم. بعد از 2 سال برمیگرده به خونه زهرا خانوم به خاطر اینکه اونجا براش بهترین جا بوده، برای اینکه بتونه با خیال راحت بدون دردسر و مزاحمت توی اتاقش بشینه و پایپ تولید کنه. همه چیز توی زندگیش روی روال بود و یک آرامش نسبی داشت، با اینکه داشت خلاف میکرد و مواد میکشید ولی آرامش داشت. تنها چیزی که داشت این آرامش رو ازش میگرفت یک همسایه فوق‌العاده مزاحم و اذیت کن بود. همسایه ها خیلی صبور بودن که تحملش میکردن و باهاش کنار میومدن. حالا از ترسشون بوده یا چیز دیگه ای، مهم اینه که باهاش کنار میومدن و به دست و پای همدیگه نمیپیچیدن. این همسایه چند باری پیمان رو هم اذیت کرده بود، با هم شوخی نداشتن، فقط یک سلام و علیک خیلی ساده داشتن. سلام میکرد جواب سلام میگرفت، بعضی وقتا هم سلام میکرد جواب سلام نمیگرفت. اولین باری که دیدم باش سلام علیک کردم دیدم یه سلام خشک اینجوری مثلا چیز که من دیگه تحویلش نگرفتم. دیدم زیاد آدم نرمالی نیست، بقیه رو مثلا با سلام علیک مثلا چیز میکنید همسایه داری سلام میدن، یه جوابی میدن. این همسایه که اسمش روح الله حس میکرد خیلی آدم بانمکیه یا شایدم ته دلش میخواسته یه کرمی به پیمان بریزه. واقعا دلیلش مشخص نیست، اما یه شوخی خیلی بد با پیمان میکنه که به پیمان بر میخوره و ناراحت میشه. زمستون بود، کفش‌های پیمان جلوی در اتاقش جفت شده بود و این آقای روح الله شیطنت میکنه و توی کفش‌های پیمان آب میریزه و خالی از لطف نیست که بهتون بگم روح الله 45 سالش بوده. حالا چرا باید یه همچین شوخی با کسی بکنه که نه تنها باهاش صمیمیت نداره بلکه سلام و علیک گرمی هم با هم ندارن، رفت آمدم که نمی‌کنن. واقعا عجیبه. جالب تر از اون اینه که روح الله به 2 تا از همسایه ها گفته که من تو کفشای پیمان آب ریختم. حالا یه کار اشتباه کردی، چرا رفتی به بقیه گفتی؟ فردای اون روز پیمان در اتاقش رو باز میکنه، کفش‌هاش رو تا میاد بپوشه شوکه میشه به خاطر اینکه پاش رو کرده توی کفشی که خیس آبه. اتفاقا دختر همسایه همون خانم مطلقه توی حیاط بوده، چهره درهم پیمان رو میبینه و متوجه داستان میشه که پیمان از خیس بودن کفشاش ناراحت شده. با پیمان صحبت میکنه، بهش میگه دیشب روح الله توی کفشات آب ریخت، قبلا همین کارو کرده بود، وقتی خونه نبودی در اتاقت رو باز کرده بود و توی خونه هم آب ریخته بود، متوجه نشدی؟ جدا از همه اینا روزایی که خونه نیستی روح الله میاد در اتاقت رو وا میکنه، سرک میکشه توی اتاقت، حواست باشه. پیمان خیلی عصبی میشه چون پسر آرومی بوده، سرش تو کار خودش بوده، حتی با همسایه ها رفت و آمدی نداشته. برای همین براش سخت بود هضم کردن چنین شوخی از طرف کسی که باهاش هیچ صمیمیتی نداره. معمولاً طی یک روز همسایه ها توی حیاط جمع میشدن و با هم معاشرت میکردن و صحبت میکردن، اما پیمان ترجیح میداد توی اتاقش بشینه و پایپش رو تولید کنه، با کسی کاری نداشت. بعد از این شوخی بیجای روح الله پیمان توی فکر فرو میره که من آدم تلافی نیستم ولی باید یه درسی به این روح الله بدم،
با اینکه جستش از من بزرگتره، من توان این که بخوام باهاش درگیر بشم رو ندارم. از طرفی من اصلا دعوایی نیستم، پس ولش کن، بیخیال تلافی میشم. اما در تاریخ 19 بهمن سال 94، از اونجایی که همه توی یک حیاط زندگی میکردن و سرویس بهداشتیشون با هم مشترک بود، پیمان توی سرویس بهداشتی بود، مواد زده بود و وقتی در رو باز میکنه و از در میاد بیرون، از پله ها که میاد بالا، روح الله رو توی حیاط میبینه که با دیدن پیمان برای پیمان سوت میزنه و پیمان این رو بر این میذاره که داره مسخرش میکنه. یعنی روح الله با سوت زدن برای پیمان قصد مسخره کردن پیمان رو داشته، چون این اولین بارش نبوده که برای پیمان سوت میکشه. حالا این سوت کشیدن بین آقایون نمیدونم چه معنی میده، چه مدل سوتی بوده که باعث شده پیمان ناراحت شه یا بهش بر بخوره، یا این رو روی حساب این بذاره که سوت زدن اون صرفا برای معنیه که دارم از پله ها میام بیرون. من معنی اینو متوجه نشدم، اگه شما متوجه شدین برای منم توضیح بدین. یعنی نمیتونم اینو درک کنم که یه نفر از سوت زدن یه نفر دیگه براش ناراحت شه یا عصبی شه. خب میتونی بی تفاوت از این موضوع رد شی و بری دنبال زندگیت. پلا رو تا اومدم بالا دیدم داره واسم سو میکشه. داشت واسم سو میکشیم تا رفتم طرفش، اینم اومد بره تو اتاقش. مثلا اومد یه جورایی مثلا بره مثلا فرار، حالا هرچی. ببخشید میتونم بپرسم سود چیه؟ سود میزنه. سود. آها ببخشید. بعدش من رفتم زدم پشتش، اینجوری گفتم واسه کی سو میکشی؟ اومد یقام اومد پله باز بالا، داشت میرفت زیر زمین زندگی میکنه. اومد بالا یقه منو گرفتش، اما اکل گندهش یقه منو گرفت، اینجوری کرد گفتش کسی که تنت میخوره فلان بسا. همین دسته تی بغلم بود، رو درخت تکیه داده بود، رو درخت تکیه داده بودن، دسته تی رو برداشتم بهش مثلا بزنم بهش، دسته تی از من گرفتش، دسته تی از من گرفت، اینجوری دست به دست شدیم، یعنی یه هولات من افتادم زمین. دیدم اینو هیچ جوری اصلا نمیشه باش کاری کنم. بعدش یه اومد رو زبونم، گفتم ناموس ندارم یا آتیشت نزنم. یعنی چند حرفی زدم و همون لحظه رفتم سر کوچه و یه موتوری گرفتم تا بیمارستان سپهر سر خیابون اصلیمون. رسید مقابل بیمارستان سپهر، از دکه روزنامه فروشی یک نوشابه خانواده خرید، درش رو باز کرد و بدون اینکه فکر کنه اون رو خالی کرد توی جوب آب و راه افتاد به سمت پمپ بنزین و اونجا بنزین خرید و برگشت خونه. رفت به اتاقش، نصف بنزینی که توی بطری بود رو خالی کرد توی یک ظرف دیگه و سر بطری نوشابه رو کامل برید. لباسش کامل پوشیده بود، اما یک کلاه هم با خودش بر می داره که اون رو روی سرش، روی موهاش و ابروهاش بکشه، به خاطر اینکه میدونست قرار نیست اتفاقهای خوبی بیفته. در نهایت هر اتفاقی هم که بیفته قرار فرار کنه، پس بهترینه که سر و صورت خودش آتیش نگیره. رفت به سمت اتاق روح الله، در رو کوبید و به محض اینکه روح الله در رو باز کرد، بطری که توی دستش بود رو کامل روی سر، سینه و بدن روح الله خالی کرد. روح الله شوکه میشه از اینکه خیس شده و اول متوجه نمیشه که بنزین روی بدنش ریخته. پیمان با دست دیگه‌اش فندک رو روشن میکنه و پرت میکنه به سمت بدن آغشته به بنزین روح الله و آتیش شعله‌ور میشه. مثلا یه اتفاقی میخواد بیفته بعد من فرار کنم دیگه، گیر میافتم اگه فرار نکنم. خب از اون که پاشیدم دیگه کلامالا کشیده بودم تا اینجا، ابرو که مثلا آتیش نگیردیم. موجام سوخت و سیبیلام اینجوری بور گرفت زد، چون چیز زیر زمینم بودش. من اومدم بالا از زیر زمین، اینم پشت سر من اومد. اینم که پشت سر من اومد و میدوید اینطوری دور حیاط، یهو گور گرفت. کل اولش اینجاش گرفته بود. دنبال تو میدوید یا نه من وایسادم می‌خواست که خودش رو خاموش بکنه؟ نه دیگه آتیش گرفته بوده اصلا میدوید. من وایسادم وسط حیاط، اون دور حیاط همینجوری اول صورتش اینجاش گرفت و بعد دیگه کلا چون میدوید بور گرفت. دقیقاً بنزین کجاش ریختی؟ بالا تنش ریختی یا پایین تنش؟ اینجوری پاشیدم اینجاش. یعنی رو سر صورت و لباس بالا تنش دیگه. آره. تا کی توی در واقع اون حیاط موندی؟ من تا 10 ثانیه که بعدش اون همینجوری میچرخید که بعد رفت یا شیر آب وسط حیاطمون داشتیم. خب رفت شیر آب وا کرد که واسه اون شعله اون شیرها مثلا انگار یه قطره آب مثلا اینجوری میکرد که شیر مثلا آبش زیادتر شه فلان اینا. خودش رو خاموش کنه دید نمیشه.
شیلنگ رو انداخت و من یهو دیگه ترسیدم. در حین این حادثه همه همسایه‌ها از اتاق و خونه‌شون اومده بودن بیرون. بعضی‌ها هم از پنجره داشتن این صحنه رو نگاه می‌کردن. یکی جیغ می‌کشید، یکی فریاد می‌کشید، اما همه نظاره‌گر بودن. هیچکس دخالت نمی‌کرد. صاحب خونه روح الله و پیمان از بالا داشت این صحنه رو نگاه می‌کرد و فقط فریاد می‌زد پیمانو بگیرید، نذارید فرار کنه. همسایه هم بی تفاوت داشتن به سوختن روح الله توی حیاط نگاه میکردن. ترسیدم، گفتم یعنی میمیره. رفتم از تو اتاقم پتو برداشتم تا اومدم باز تو حیاط دیدم این از حیاط کلا رفته بود بیرون. من دنبالش دویدم رفتم بیرون، دیدم خاموش شده. حالا نمیدونستم دیگه چجوری خودش خاموش کرده بوده، کسی خاموشش کرده بوده، اینا رو دیگه ندیدم. من دیدم یه خاموش شده، باز دیدم داره میدوه. خاموش شده ولی داشت مثلا میدوه. خیالش تا حدی راحت میشه که سالم زنده است، اتفاق بدی براش نیفتاده. پتو رو پرت میکنه یک گوشه کوچه و پا میذاره به فرار. تا سر خیابون رو هراسون میدوه و سردرگم بوده، نمیدونسته میخواد چی کار کنه. تنها کاری که میکنه یک موتوری میگیره، سوار میشه و تا دروازه غار تهران میره. به این فکر میکرده که برم در خونه ساقیم، ازش مواد بگیرم، بکشم، بلکه حالم بهتر شه. اما تا در خونه ساقی میره، ولی از اونجایی که انقدر سردرگم و کلافه بوده میبینه مواد هم نمیتونه آرومش کنه و برمیگرده و مواد نمیخره. بعد از اینکه چند ساعت توی شهر چرخید برمیگرده به سمت محل و میره خونه یکی از دوستانش. به مدت 1 روز میمونه، اما از اونجایی که کلافه بود، استرس داشت، میره به سمت ورامین، خونه خودشون، و اونجا مستقر میشه. همسایه ها روح الله رو به بیمارستان مصطفی خمینی تهران میرسونن، اما متاسفانه به خاطر درصد بالای سوختگی بدنش و همچنین پر شدن ریه‌هاش از دود و سوختگی مجاری تنفسیش فوت میکنه. دوستای پیمان و خانوادش از این موضوع بیخبر بودن و پیمان فقط بهشون گفته بود من با یه نفر دعوا کردم و الان فراریم از دست اون آدم. کوچکترین حرفی در مورد آتش سوزی نزده بود. 1 روز توی ورامین به خاطر خرید و فروش پایپ دستگیر میشه، اما هویت اصلی خودش رو به پلیس اعلام نمیکنه و خودش رو رضا غفوری معرفی میکنه و پلیس از اونجایی که هیچ مدرک هویتی از این فرد به عنوان تولید کننده پایپ نداشته، اون رو توی زندان ورامین بازداشتش میکنن، زندانیش میکنن و بعد از گذشت چند ماه که هیچ کس حتی خانواده خودش ازش خبر نداشته، بدون هیچ حرف و سخنی منتقلش میکنن به تهران و بعد از اینکه اثر انگشتش رو توی سیستم چک میکنن و انگشت نگاری میشه، هویت اصلیش توی سیستم بالا میاد و متوجه میشن رضا غفوری همون پیمانیه که چند ماه پیش روح الله رو سوزوند و اون فرد رو به قتل رسوند. بعد از انتقالش به اداره آگاهی شاپور بازجویی ها شروع میشه. چند ساعتی بود که مواد مصرف نکرده بود و خیلی راحت اعتراف کرد که همسایه خودش روح الله رو به قتل رسونده و اون رو سوزونده، اما هیچ هدف و برنامه ریزی قبلی نداشته و همه اینها به خاطر این بوده که عصبی شده از یک شوخی بیجا. و به پلیس میگه من 5 دقیقه قبل از اینکه بخوام دست به همچین اقدامی بزنم مواد مصرف کرده بودم. با اینکه بارها اذیتم کرده بود، اما من به هیچ عنوان قصد جونش رو نداشتم و فکر نمی‌کردم با یه ذره بنزین پاچیدن روی یه آدم جونش گرفته شه. چه برسه به اینکه بخوام تلافی کنم و جونش رو بگیرم. روزی که روح الله چنین شوخی با پیمان میکنه، تمام زخم‌هایی که توی سینه پیمان بوده سر باز میکنن و نتیجهش میشه چنین چیزی. پیمان میگه من فقط میخواستم به روح الله این رو بفهمونم که من با بقیه همسایه ها فرق میکنم و کارایی که با اونا میکنی، شوخی های مسخرت و زورگویی هات رو نمیتونی روی من پیاده کنی و من ساکت نمیمونم. واقعیت اینه که میخواست از روح الله یک زهر چشم بگیره که انقدر بهش گیر نده و سرش به کار خودش باشه. همچنین ادعا میکنه وقتی تهدیدش کردم که آتیشت میزنم اصلا قصد چنین کاری نداشتم و ناخودآگاه این جمله روی زبونم اومد، اما به خاطر اینکه در مورد ناموسم یک قسم خورده بودم ناچار بودم انجامش بدم. برای اینکه بتونه کارش رو تا حدی توجیه کنه به پلیس میگه روح الله جنون داشت. از هر کی که میخواین بپرسین این مرد مریض بود. همه رو اذیت میکنن،
همه رو اذیت می‌کرد. خانم از همسایه دیگه هم بپرسید همه بهتون میگن اذیت می‌کرد. شغلش چی بود؟ نمیدونم، شغل نداشت اصلا. من حالا یه شغل داشتم، شغلم خلاف بوده، پایپ می‌زدم، ولی اون اصلا اونم نداشت، نمیدونم چیکار کنم. یعنی روز تا شب، از صبح تا شب همش توی خونه بود. آره. جایی نمیره. منبع درآمدش چی؟ نمیدونم. مثلا بعضی موقع خرید صابخونه رو می‌کرد. مثلا واسه چه کی رو میره خب اون چیزا می‌گیره. خرید خونه‌شو می‌کرد. بعد کار دیگه من از این ندیده بودم. نمیدونم، فکر نمی‌کردم کار دیگه بود. از طرفی بازپرس پرونده این احتمال رو میده که شاید روح الله یک حسادتی به پیمان داشته و ممکنه یک رابطه نامشروعی هم با دختر صابخونه داشته باشه، پیمان رو رقیب عشقی خودش ببینه. حس حسادت داشت به ما، نمیدونم چی بود سر اون، مثلا نمیخواست مثلا شاید من باش مثلا اینجوری راحت باشم، مثلا برم پیشش بیام فلان. فکر می‌کنی یه رقابت عشقی هم بینتون بود؟ من همچین چیزی نداشتم، من رقابتی نداشتم. نه بالاخره تو رقابت نداشتی چون همه چی برای تو اوکی بود. یه آدم جدید اومده بود که شاید از نظر اون آره. در نهایت پیمان خودش رو یک انسان آروم توصیف میکنه و میگه من توان آسیب زدن به هم نوع خودم رو ندارم. من از دیدن اذیت شدن یا آسیب دیدن حیوان ها هم اذیت میشم. چجوری میتونم به هم نوع خودم آسیب بزنم؟ و بعد برای پلیس تعریف میکنه که یک روز توی خونه ورامینشون 70 تا فنج نگه میداشته. سیم کشی خونه اتصالی میکنه، جرقه میزنه و خونه آتیش میگیره. پیمان خونه نبوده، اما به محض اینکه به خونه برمیگرده تنها چیزی که توجهش رو جلب میکنه در و دیوار سوخته و وسایل نبوده. نبودن اون 70 تا فنج، مرگ اون 70 تا فنج بوده که آزارش میداده و تا مدتها درگیر مشکلات روحی بوده. همچنین پیمان 4 سال عاشق دوست خواهرش بود که توی بهزیستی با هم زندگی میکردن. هر ماه بهانه می آورد که ماه بعد ازدواج میکنیم، اما خودش پیش وجدان خودش میدونست که قرار نیست با این دختر ازدواج کنه. در واقع پیش وجدان خودش خجالت زده بود چون دوست نداشت یک دختر دیگه تجربیاتی که مادر خودش توی زندگی با پدر معتادش تجربه کرده بود رو به یک دختر دیگه توی یک زندگی جدید با خودش که الان معتاده هدیه بده. هر بار تصمیم میگرفت ترک کنه و بعد ازدواج کنه، اما باز وسوسه میشد و بیخیال ترک کردن میشد و در نهایت بین مواد و عشقش مواد رو انتخاب کرد. چند سالگی عاشقش بودی؟ دوست آبجین بودش. من یه 4 سالی نهاش بودم. اما به یادش افتادی که گریت گرفته؟ آره. چرا؟ دوستش داشتم. من عشق تو تو زن خودم توی میبینم یه دختر باید سالم باشه، به کسی چیز نشته باشه. اون زندگی من شده بود چون همینجوری همچین دختری بودش. دوستش داشتم. بعدش دیدم نمیتونم خوشبخت پیش خودم، گفتم نمیتونم خوشبخت باشم. اون دخترم تو زندگی زیاد زجیره، تو بهزیستی و فلان. نتونستی با خود کنار بیا؟ یعنی چجوری؟ که بهش نگی، دروغ بگی، باش ازدواج کنی، بعد بفهمه که تو نخواستی. نمیخواستم مثل مادرم بشه. درود به شرف. اما نخواستی که یعنی نتونستی که از مواد بگذری؟ نتونستی. اوایل سال 96 بازداشت شد و بعد از اینکه 6 تا 7 سال حبس کشید، امسال براش حکم قصاص صادر شد. یا چی حرکتو میکردم دیگه. میگم من میدونستم بابتش اینو، اون لحظه من پاشو میبوسیدم. آتیش برای زندگی تو خیلی بده. آتیش واسه من همه چی منو گرفت. آتیش، بابات، فنچت، خونتون. متاسفانه پیمان با مادرش و خواهرش هیچ رابطه‌ای نداشت، ولی ادعا میکرد که مادر و خواهرش ناموسشن و روشون غیرت داره. اما نه تنها برای این 2 نفر هیچ کاری نکرد، بلکه به خاطر قسم اشتباهی که روی ناموسش خورده بود جون خودش و جون یک نفر دیگر رو هم گرفت. خواهر آدم ناموس آدمه؟ شما این 2-3 سال گذشته با خواهرتون ارتباطی داشتی؟ تعهدی به ایشون احساس میکردی؟ یا جدا احساس میکردم، یا جدا و مستقل بر خودت زندگی میکردی و پایپ برای بچهای مردم درست میکردی؟ درست میکردم، ولی ناموسم من نوکرشم. ناموس من بگم اینکه من ناموس منه یعنی چی؟ یعنی من از نسبت به خواهرم تعهد داشته باشم دیگه. مادر که رها شد برگشت خونه مادری خودش. خواهر چی؟ تا نمیتونی 2-3 دقیقه در مورد خواهرت صحبت بکنی که از ملازم مالی واسش کاری نتونستم بکنم. نه از نظر معنوی چی؟ تونستی؟ احساس
مواظبش بودم همه جوری. چجوری؟ که از همون بچگی که من 4 سالم 5 سالم کجا زندگی میکنه؟ 6 سالم بوده. کجا زندگی میکنه؟ الان خونه شوهرش. الان شوهرش. چند وقت؟ 1 سال گذشته چند بار بهش سر زدی؟ 1 سال گذشته عروسیش بوده. 2 بار. خواهرتون ولی تو بهزیستی بزرگ شده دیگه، درسته؟ تو بهزیستی بزرگ شده که آره چند سال تو بهزیستی بوده. از همون طریق هم ازدواج کرد؟ از همون طریق هم ازدواج کرد. خب آدمی مثل شما به جای اینکه از این خونه 4 راسی روز بپره بره تو محله دیگه، از زندگی سالم داشته باشه، حتی با ماهی 1,200 و بگه که من مردم، همه بار این مسئولیت رو هم به دوشم میکشم، خواهرمو عروس میکنم، از بهزیستی هم میکشمش بیرون، مگه برادر نداره یکی دیگه بخواد بره خرجش رو بده؟ مواظب برادر کوچیکم هم هستم، یه خونه هم میگیرم، مادرم میارم سراغ خودم، کم میخوریم، گرد میشینیم، ولی منت کسی هم نمیکشیم. ممنونم که تا اینجای ویدیو کنارم بودید و اگر این ویدیو رو دوست داشتید از همین پایین لایک کنید و اگرم دوست نداشتید تنتون سلامت. اما بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی رو حتما ببینید و نظرتون رو برام بنویسید و مرسی.